سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوام این دستکش‌های 5 انگشتی رو ببافیم. اینا رو من با کانوای آلیزا بافتم. دقیقاً متراژش 210 متره و وزنش هم 100 گرمه. نوشته روش که باید با میله و یا قلاب 4 الی 5 بافید. اما من اینا رو با میل شماره 3 بافتم، برای اینکه هر چقدر که با قلاب 0 بافم با میل نمیتونم 0 بافم و شل میشه بافتم. به خاطر همین من با میل شماره 3 بافتم. اگر اینجور آموزش‌ها رو دوست دارید حتما عضو کانالمون بشید تا آموزش‌های بعدیمون رو از دست ندید. بریم و آموزش این دستکش‌های خوشگله با هم ببینیم. ببینید من از این میل استفاده کردم. اینا شمارهشون 3. ما یه دونه دیگه به غیر از این میل نیاز داریم، یعنی 3 تا باید میل باشه. در اصل ما با 2 تا میل میبافیم، اما یه جا که می‌خوایم بافتمون رو گرد کنیم به یه میل اضافی نیاز داریم. اگه میلتون شمارهش کوچیک‌تر باشه ایراد نداره، اما اگه بزرگتر باشه به مشکل می‌خورید. ببینید دستکشو الان دستم کردم، قشنگ کیپ و اندازه دستمه، نه بزرگه نه کوچیکه و فقط درزش هم از روی دقیقاً کنارش هستشه. یه ذره فقط اونجا درز داریم، وگرنه بقیه جا همه گرد بافیه. به نظر خودم که خیلی قشنگ شده. امیدوارم شما هم خوشتون بیاد و ببافید. بریم و بافتمون رو شروع کنیم. برای شروع بافتمون ما باید اول پایه سر بندازیم. حالا باید چند تا پایه سر بندازیم. کسی که میخواد حالا هر چی ببافه، کلاه میخواد ببافه، دستکش میخواد ببافه، میاد با اون میل و با اون کانوایی که میخواد این بافت انجام بده 12 تا دونه پایه سر میندازه و این 12 تا دونه پایه رو 10 رج میبافه. بعد از اینکه این 10 رج رو بافت تمام شد، این 10 رج حالا ساده یا کش باف فرقی نمیکنه، میاد پهنای این بافت رو سانت میزنه، منتها فقط 10 تا دونه پایه‌شو سانت میزنه، یه دونه از این ور یه دونه از اون ور، چون حاشیه است رها میکنه. این 10 تا پایه رو سانت میزنه پهناشو و یه گوشه مینویسه و حالا میاد مچ دست کسی که میخواد دستکش بافه اندازه میزنه، سانت میزنه با متر. برای من 18 سانت بوده. من میام چی میکنم؟ 18 رو ضرب در 10 میکنم، میشه چند؟ 180. 180 رو تقسیم بر اون سانتی که پهنای اون بافتم بهم داده بود، برای من 5 بود، تقسیم بر 5 میکنم 180 به من میده 45. پس من الان باید برای شروع بافتم 45 تا دونه پایه سر بندازم. برای اینکه بتونید راحت ببافید و دقیق باشه و بافتتون درست دراد، به این صورت باید این دوشو انجام بدید تا پایه هاتون درست در بیاد و بعدها به مشکل نخورید یا تنگ بشه بافتتون یا خیلی گشاد بشه. میایم بافتمون رو سر میندازیم. ببینید به این شکل میگیرم میلو و روی میلم نخ میندازم. حالا سر انداختن اصلا مهم نیست، شما هر جور که دوست دارید و بلدید میتونید سر بندازید و پایه هاتون و پایه های اولیه‌تون رو روی میلتون تشکیل بدید. من میام به این شکل 45 تا دونه پایه‌مو رو سر میندازم، شما هم سر بندازید و حالا هر جور که بلدید و دوست دارید سر بندازید و برمیگردیم بقیه رو با هم ادامه میدیم. پایه هامو سر انداختم و نخم از اینجا گره زدم. حالا میام شروع میکنم به بافت کش باف روی مچ دست. اینجا رو باید ببافیم اول. من میام 2 تا پایه زیر میبافم، 2 تا پایه رو. شما میتونید سلیقه یه پایه زیر ببافید، یه پایه رو، یا حتی 3 تا پایه زیر ببافید، 3 تا پایه رو ببافید. این دیگه مونده به سلیقه خودتون. من دوست داشتم بافت کش بافم به این شکل باشه. 2 تا پایه زیر میبافم، 2 تا پایه رو. اولین پایه رو تو رجای بعدی دیگه نمیبافم، اما چون اولین رجمه این یه دونه پایه رو میبافم اول. 2 تا پایه زیر میبافم و حالا نخمو میبرم رو به بالا و 2 تا رو میبافم و باز نخمو میبرم رو به پشت و 2 تا زیر میبافم. 2 تا زیر و باز 2 تا رو. نخم میارم این سمت و 2 تا رو میبافم. نیست اولین رجه یه خورده سخت بافته میشه، دیگه رجای بعدی راحت تر میشه ببافیم. رجه اول باید دقت کنیم که بافتمون درست جا بیفته و کج و ماوج نباشه. پس من تا انتهای رجم 2 تا زیر و 2 تا رو ادامه میدم.
بافتم، رسیدم به انتهای رجم. الان من 45مین پایم رو باید ببافم. 44 تا پایه رو بافتم، 45مین پایم میشه پایه تک و اینو از زیر میبافم. این یه دونه پایم از زیر میبافم و بافتم رج اولم تموم میشه. بافتم رو برمیگردونم و از این رج دیگه پایه های اول رو نمیبافم. پایه اول رو میگیرم سر میل. این پایم اون رج زیر بوده، الان این رج میشه رو دیگه. حالا اون 2 تا پایه بعدیش که پایه های رو بوده الان باید زیر ببافم. الان 2 تا پایه زیر میبافم و بعد 2 تا پایه رو نخو میارم بالا و 2 تا پایه از رو میبافم. رجای بعدیمون بافتمون همین شکلیه. پس ما میایم به اندازه‌ای که میخوایم کشباف دستکشمون باشه، حالا 10 سانت، 20 سانت، 15 سانت، هر چند سانت که میخوایم باشه، میایم به تعداد پایه هامون رو میبافیم، رجامون رو میبافیم. من روی اون یکی لنگه دستکشم 7 سانت و نیم بافتم، یعنی 22 رج بافتم، شده 7 سانت و نیم. شما سلیقه هر چقدر دوست دارید ببافید، منم میبافم. برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتیم، کشبافمون تموم شد. من 22 رج بافتم، بافت من شد 7 سانت و نیم. حالا این رج میخوام افزایش بزنم. میام از این رج دیگه میخوام ساده ببافم. یه رج زیر میبافم، یه رج رو میبافم همه رو. این میشه بافت ساده بافیمون. من میام این رج 11 تا پایه به پایه هام اضافه میکنم، افزایش میزنم، برای اینکه برای انگشت شستمون ما به پایه نیاز داریم. پایه اول رو نبافتم و گرفتم سر میل. حالا میام 5 تا پایه میبافم. این 4، این 5 و این 6. حالا یه دونه افزایش میزنم. باز میام 5 تا پایه میبافم. و حالا یه دونه افزایش میزنم. این میشه دومین افزایشم. باز میام چند تا پایه میبافم، 1، 2 تا و 3 تا. باز یه دونه افزایش میزنم. این میشه سومین افزایشم. و حالا با 3 تا میبافم، 2 تا و اینم سومین پایم. و 4مین افزایشم هم اینجا میزنم. باز از دوباره چند تا پایه میبافم، 1، 2 تا و 3 تا. و 5مین افزایشم هم اینجا میزنم. باز از دوباره 3 تا پایه میبافم و حالا 6مین افزایشم هم اینجا میزنم. باز از دوباره 3 تا میبافم، این 1، این 2 تا، این هم 3 تا. و یه افزایش دیگه میزنم، بشه 7مین افزایشم، 1، 2 تا، 3 تا و حالا 8مین افزایشم. باز از دوباره 1، 2 و 3. حالا 9مین افزایشم. باز از دوباره 3 تا میبافم، 1، 2 تا و 3 تا. حالا 10مین افزایشم هم اینجا میزنم. و حالا باز 3 تا پایه میبافم. ببینید 1، 2 تا و 3 تا. آخرین افزایشم هم اینجا میزنم، 11مین افزایشم. بسیار خوب. حالا بقیه پایه ها رو دیگه تا انتها میبافم.
بافتم و برمیگردونم و حالا این رج همه پایه هامو میخوام از رو ببافم. رج قبلی از زیر بود، این رج همه رو باید از رو ببافم. پایه اول رو نمیبافم، میگیرم سر قلابم، دومی رو میبافم، سومی رو میبافم، چهار رو میرم میبافم، این 5 و این 6. خب ببین الان این پایه هفتم هم پایه افزایشیمه، درسته؟ الان من پایه افزایشیمو دیگه این شکلی نمیگیرم. ببین الان پایه افزایشیمو به این صورت نمیگیرم، میام از این سمت بافتمو میگیرم که وقتی میبافم پایم حالت حفره نیفته روی بافتم. باز از دوباره پایه ها رو میبافم تا برسم به پایه های افزایشیم. پایه های افزایشیمو به این شکل میبافم که حالت حفره ایجاد نشه روی بافتم. روی دستکشم ببینید، میام از اینجا میرم به این شکل و این پایه های افزایشیمو به این صورت میبافم. باز از دوباره بقیه رو به همون روش قبلی میبافم، پایه های رو و باز پایه های افزایشیمو به این شکل از سمت بالا میام به این صورت میبافم. پس تا انتهای رجم این 56 تا دونه پایه رو میبافم. بافتم، رج قبلیم تموم شد. حالا این رج میخوام بافتم و گرد کنم. من میام پایه ها رو به دو قسمت مساوی تقسیم میکنم. 56 تا پایه است، به دو قسمت مساوی تقسیم بشه میشه 2 تا 28 تا. پس میایم 28 تا پایه رو میگیریم به سر میل اون یکی میلمون. ببین میزان 28 تا پایه رو میگیرم سر اون یکی میل. بعد از اینکه پایه‌هامو به دو قسمت مساوی تقسیم کردم، میام بافتمو تا میکنم و حالا میخوام با اون میل سوم که گفتم نیازمون میشه ما بین بافتمون، اونو میخوام بیارم و پایه‌هامو بگیرم روی اون میل. سوم میلمو میارم. ببین الان من باید اینو رو به پشت تا کنم، دستکشمو اشتباه گرفتم. برمیگردونم و روی پشتشو میارم. اون طرف روشه، این طرف پشتشه. ببینید الان این درست شد. حالا میام یک پایه از این میل و یک پایه از اون میل به اندازه مساوی میگیرم رو میل سوم. ببین یک پایه از این میل و یک پایه از اون میل اون طرفی. به همین منوال ادامه میدم تا پایه هام تمام شه. یه دونه از این ور، یه دونه از اون ور. تا پایه هام بیاد روی یه دونه میل جمع شه. بعد از اینکه همه پایه ها رو گرفتم روی یه دونه میل، حالا میخوام ببافم پایه هامو. پایه اولم ببینید از رو میبافم، از رو دیده میشه بافتش، میبافم. حالا پایه بعدی پایه زیر میشه، نمیبافم، میگیرم سر میل به صورت این که نبافته میگیرم سر میل. خب الان پایه دوم میگیرم سر میل، نمیبافم. و حالا پایه سومو میبافم، پایه از روه. باز از دوباره چهارمین پایه‌مو نمیبافم، پنجمی رو میبافم. پس همه پایه ها را که از رو میبینم میبافم، پایه های زیر رو نمیبافم. تا انتهای رجم همین کارم رو ادامه میدم.
یک پایه میبافم، یک پایه نمیبافم. پایه های رو میبافم، پایه های زیر رو میگیرم سر میلم تا انتهای رجم. این پایه رو میبافم و پایه بعدی رو باز نمیبافم. اینو میبافم و بعدی رو نمیبافم. اینو میبافم و بعدی رو نمیبافم. پایه هام تمام شد. بافتم و بر میگردونم. حالا باز از دوباره ببین هر یه رجه رفت و برگشت که میبافیم یه رج ببین اصلا بافتمون نباید به هم دیگه بچسبه. اگه بچسبه دیگه نمیشه اصلا جدا کنیم که باید خیلی حواسمون جمع کنیم که پایه هامون اشتباه نبافیم. دقیقاً پایه هایی که فقط از روه ببافیم و پایه های زیر رو نبافیم. چون اگه ما بخوایم پایه های رو باز رو اشتباه بافیم بافتمون از وسط میچسته به هم دیگه و دیگه نمیتونیم بکنیم دستمون دستکشو. از ما بین دوخته میشه به هم دیگه. الان ببینید اینجا میام پایه اولو رج قبل نبافته بودم چون از زیری بود. این رج چون از روه میبافم. پایه بعدی رو نمیبافم چون از زیره و پایه بعدیش میشه پایه رو میبافم. بعدی میشه پایه زیر نمیبافم. بعدی پایه از رو میبافم. چقدر میبافیم؟ این همین بافت رو تا جایی ادامه میدیم که برسیم به انگشت 60 و اونجا انگشت 60 رو میخوایم جدا کنیم و انگشت 60 رو ببافیم. حالا این تعداد بستگی به اندازه اون سایز دستی که دارید میبافید میمونه که چند رج باید ببافید. دیگه از اینجا بافتمون درز نداره و گرد بافی میشه. روها رو میبافم و زیرا رو میگیرم سر میل بدون که ببافم. به همین شکل به کارم ادامه میدم تا برسم به انگشت 60. ببین الان اون یکی لنگ دستکش رو بذارید بیارم. ببینید این الان ما داریم اینجا میبافیم دیگه دقیقا مثل این یکی لنگش. الان من باید این ارتفاع رو ببافم. حالا بستگی داره برای یکی میبینید کمه برای یکی میبینید زیاده. اندازه دستتون سایز بزنید و بعد ببافید. پس من اینو میبافم تا اونجا و برمیگردم. بافتم. ببینید الان انگشت به انگشت 60 رسیدم دیگه. اینجا الان میخوام انگشت 60 رو جدا کنم انگشت 60 رو ببافم. اینجا ببینید حواستون باید باشه که از این سمت این درز باید انگشت 60 رو ببافیم نه از اون سمت. الان من میام اینجا 13 تا پایه رو برای انگشت 60 هم دقیقا مثل روال بافت قبلیم که یه پایه میبافتم یه پایه نمیبافتم و پایه ها رو میبافتم و زیر رو نمیبافتم دقیقا همونجوری میبافم. ببینید اولین پایه رو میبافم روه بعدی رو نمیبافم زیره. بعدی رو باز از روه میبافم بعدیش از زیر نمیبافم. باز بعدی از روه میبافم و بعدیش از زیر نمیبافم. باز بعدی از رو میبافم و بعدیش از زیر نمیبافم. میگیرم سر میلم. این از رو و بعدی از زیر که نمیبافم.
13 تا دونه پایمو بافتم. حالا میام بافتم و برمیگردونم و این 13 تا پایه رو تا اونجایی که اندازه قد انگشت شستمون بشه میبافیم. رفت و برگشت. به همین شکل بافتم و ادامه میدم. پایه های رو میبافم و پایه های زیر رو میگیرم سر میل بدون که ببافم. من تعداد نمیدم چون اندازه انگشت شست هر کی میتونه متفاوت باشه. پس من انگشت شست و پایه هاشو میبافم تا اون اندازه‌ای که مد نظرمه و اندازه دست طرفی دارم میبافم هستش و بعد برمیگردم بقیه رو با هم ادامه بدیم. بافتم، انگشت شستم به اون اندازه که میخواستم رسیده. حالا الان اینجا نخمو به اندازه لازم میبرم چون میخوام بافتم از اینجا کور کنم و انگشت شستم دیگه تموم شده. به این صورت میام این نخو میزنم، یه سوزن میزنم سر نخم و بعد میام ببینید از توی بافتم از توی میلم در میارم پایه ها رو. فقط حواسم باید باشه که پایه‌ای در نره. بعد میام به این شکل اینا رو از وسط وا میکنم پایه ها رو از هم دیگه و بعد میام با این سوزنی که دستمه میشمارم پایه هامو و یکی یکی از توی اینا رد میشم. ببین از این ور 1 2 و 3 و 4. الان 4 تا پایه گرفتم. این 4 تا پایه، این میشه 5، بعدی میشه 6 و 7 و 8 و اینم 9 تا پایه. این میشه 10، بعدیش هم میشه 11. این میشه 12. ببین الان این پایم در رفته. باید یه دونه با قلاب بگیرم بیارمش بالا که از توش نخرد کنم که بافتم درست دارد. اینم میگیرم و پایه هامو میگیرم میکشم. 13 تا پایه‌مو گرفتم سر نخم و اینا را به این شکل کور کردم. حالا میام 1-2 بار این نخی که سر سوزنم هست رو رد میکنم از تو اینا و یه گره میزنم که بافتم دیگه باز نشه. حالا الان اینجا دیگه کارم با انگشتش هستم تموم شده. حالا میخوام نخم از اینجا وصل کنم و شروع به بافت بقیه دستکشم کنم. اینجا میام دقیقا ما بین این انگشت 60 و 4 تا انگشت دیگه که فاصله افتاده میام نخمو به این شکل گره میزنم. منتها نخمو یه ذره بلند میگیرم که بعداً با چند تا کوک این وسط رو پر کنم. حالا میام من باید فاصله بین انگشت 60 و اون 4 تا انگشت بین این ارتفاع رو باید ببافم.
پس من میام از اینجا نخم رو وصل میکنم و باز همون روال قبلی یک پایه های رو میبافم و پایه های زیر رو نمیبافم. ادامه میدم بافتم و به همون شکل تا برسم به انگشتای 4 تا انگشت بالا و اونا رو هم بهتون بگم که چجوری بافتم. دقیقا مثل بافت قبلی که میبافتم، هیچ فرقی نکرده، همونجوری میبافم باز. پس من این ارتفاع رو میبافم تا برسم به 4 تا انگشت دیگه. به این بافتم ادامه میدم به همون روال قبلی، یعنی پایه های رو میبافم و زیر رو نمیبافم. ببینید باید این ارتفاع رو من ببافم، این ارتفاع رو تا برسم به این. اما چون انگشت کوچیکی خورده پایین تره باید انگشت کوچیک رو زودتر ببافم. پس من اینجا رو میبافم تا به اون جایی که میخوام برسه و بعد برمیگردم بقیه رو براتون توضیح میدم که باید چی کار کنیم این انگشتا رو درست درات بافتمون. بافتیم و رسیدیم حالا به انگشت کوچیک. من این ارتفاع رو بافتم، برای من 22 رد شد و حالا میخوام برای انگشت کوچیک 10 تا پایه جدا کنم. پس من میام 10 تا پایه رو میبافم. اولین پایم از روی میبافم، پایه دوم رو نمیبافم از زیره، میگیرم سر میل و بعدی رو باز میبافم از روی و بعدی رو میگیرم سر میل، بعدی رو باز میبافم، بعدی رو نمیبافم و بعدی رو میبافم و بعدیش رو نمیبافم و باز بعدی رو میبافم و بعدی رو میگیرم سر میل. الان من 10 تا پایه بافتم. حالا این 10 تا پایه رو باید تا جایی ببافم که اندازه انگشت کوچیکم دراد. دقیقا مثل بافتای قبلی یک پایه که از رو میبافم، پایه های زیر رو نمیبافم، رفت و برگشت میبافم و انگشت کوچیکم به این شکل ادامه میدم تا تموم شه بافتش. دقیقا مثل انگشت 60 میان پایه ها رو میگیرم سر سوزن و نخ از توشون رد میکنم و گره میزنم و کارم رو محکم میکنم تا بافتم پایه هام در نره.
انگشت کوچیکمون کارمون باش تموم شد. حالا باید نخ و وصل کنم دقیقا از همونجا و از پایین انگشت کوچیک و پایه هامو برای اینکه انگشتای 3 تا انگشت دیگر ببافم باید من 2 رج ببافم، یعنی در از 2 رج رفت و 2 رج برگشت تا بشه 2 رج کامل. نخم از اینجا وصل میکنم و شروع به باف میکنم. از اینجا نخم رو وصل میکنم، یه خورده نخم بلندتر میگیرم که ما بین انگشتا رو بعدا میخوام کوک بزنم نخم به اندازه کافی باشه و حالا شروع به بافت پایه ها میکنم. پایه های رو میبافم و پایه های زیر رو نمیبافم. الان من باید اینجا 2 رج رفت و 2 رج برگشت ببافم تا بتونم 3 تا انگشت بعدی رو هم ببافم. پس میبافم تا اونجا و برمیگردم. بافتم، الان رسیدم به انگشتای دیگه. الان من باید اینجا 3 تا انگشت ببافم. من 33 تا پایه دارم و برای هر انگشت 11 تا پایه کنار گذاشتم. پس اول انگشت حلقه رو میبافم و بعد 2 تا انگشت دیگر رو. دیگه نیازی به فکر نکنم دیگه توضیح باشه، چون دقیقا مثل انگشتای دیگه میبافم و ارتفاعش هم بستگی به اون انگشتی داره که دارید میبافید. پس من این 3 تا انگشت رو میبافم، هر کدوم با 11 تا دونه پایه و بعد برمیگردم بقیه رو بهتون میگم. بافتم، الان انگشتای دستکشم همه رو بافتم و تمام شده. من اومدم این 4 تا انگشت ما بینشون رو با کوک گرفتم و دیگه الان درزی نمونده. الان اینو میخوام به شما بگم که چجوری باید کوکا رو بزنید که بافتتون قشنگ واسه. ببینید من اینجا میام خیلی آروم، نه زیاد نخمو میکشم و نه زیاد سفت میکنم، به صورت خیلی معمولی، نه خیلی شل نه خیلی سفت این کوکا رو میزنم که وقتی دستم میکنم این دستکش رو تو دستم راحت باشه و ما بین انگشتا فشار نیاره، این بافت فشار نیاره به انگشتام. پس من میام به این شکل آروم و خیلی حالت عادی چند تا کوک ما بین این انگشتا میزنم. کوکامو زدم و اینجا نخمو بریدم. حالا میخوام این درز کنار مچ دستکشم هم ببافم، این کشبافشو کنارشو، و بعد دیگه کارم با دستکشم تموم میشه. از اینجا من دیگه با کوک نزدم بغلشو، اومدم با پای کوتاه بافتم. یه تیکه از خود نخ همین کام رو وصل کردم بهش به دستکشم و از این بغل شروع کردم به پای کوتاه بافتن. به این صورت اینا رو میگیرم رو هم دیگه و پای کوتاه میبافم. پای کوتاهامو بافتم تموم شد و نخمو اینجا بریدم. حالا این 2 تا نخو به هم دیگه گره میزنم که باز نشه و توی بافتم پنهانش میکنم. اگر تا اینجای آموزش با ما بودید حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و ویدیومون هم حتما لایک کنید و برامون کامنت بذارید و کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. حالا دستکشم بافتم تموم شده، میخوام برگردونم و بپوشم ببینم تو دستم چطوره. ببینید اون یکی لنگر رو پوشیدم، اینم الان میپوشم. ببینید جفتشو
بافتیم و تموم شد. دستکشمون به این خوشگلی شد. امیدوارم که شما هم ببافید و خوشتون بیاد. اگه این آموزش دوست داشتید حتما به دوستاتون معرفی کنید کانال ما رو و کامنت و لایک یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، تا یه بافتنی دیگه، شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.